هدف چیه؟ آیا اهداف میتونن ما رو به تنهایی به اون مقصودی که میخوایم برسونن؟ امروز میخوام باز بکنم که اهداف چجوری میتونن کارایی درست رو داشته باشن و اصلا هدف تعیین کردن چه مزیتی داره و چه ایراداتی میتونه داشته باشه و چجوری میتونه ما رو از اون خواستمون دور بکنه. اگه توجه بکنید توی فضای مجازی، توی سمینارهای انگیزشی، توی کتاب‌ها خیلی تاکید شده که اهدافتون رو مشخص بکنید، واضح بنویسید تا بتونید به اون خواستتون برسید. درسته که اهداف خیلی مهمن برای رسیدن به خواسته، اما به همون اندازه که میتونن شما رو به خواستتون برسونن، به همون اندازه هم میتونن شما رو دور بکنن از خواستتون اگر درست بلد نباشید که ازشون استفاده بکنید و مفهوم هدف رو درک نکرده باشید. تو همین کار خودمون من مثال میزنم. تمام کسایی که ترید میکنن همشون آرزوهای بزرگ دارن، اهداف بزرگ دارن و خیلی ها هستن که می نویسن اهدافشون رو و براش تایم هم تعیین میکنن که برسن به اون اهداف، ولی اکثر موارد به شکست منجر میشه. خب علت این چیه؟ اهداف به خودی خود و به تنهایی شما رو به خواستتون نمیرسونن و تمرکز کردن روی هدف گاهی میتونه خیلی خطرناک هم باشه و شما رو از اون خواستتون دور بکنه. چیزی که شما رو به خواستتون میرسونه اون سیستم هست، سیستمی که شما برنامه ریزی میکنید برای رسیدن به اون هدف. هدف کارش اینه که شما رو توی مسیر نگه داره و بهتون یادآور بشه که سیستمتون کجا باید چجوری کار بکنه، ولی چیزی که شما رو به اون هدف و به خواستتون میرسونه سیستم هست و نظم و انضباطی که توی اون سیستمتون طراحی کردین و بهش باید پایبند باشید. تفاوت تریدرهای ضررده و تریدرهای موفق تو اینه که تریدرهای موفق فهمیدن که از اهداف چجوری باید استفاده بکنن. اونها اهدافشون رو تعیین میکنن و برای رسیدن به اون اهداف یه سری فرایند تعریف میکنن، یه سری سیستم تعریف میکنن که به اون هدفشون برسن و دیگه تمرکزشون روی هدف نیست، روی اجرای سیستمشون هستش. و این تفاوت بین تریدرهای موفق و تریدرهایی که هنوز نتونستن ثبات کاری پیدا بکنن هستش. پس خیلی مهمه که بدونیم که اهداف چجوری کار میکنن و چجوری میتونیم از اونها به نفع خودمون استفاده کنیم. اهداف برای نگه داشتن ما توی یک مسیر برای رسیدن به خواستمون هستن که ما اون مسیر رو درست بریم و هر جا از مسیر خارج شدیم بتونیم دوباره به مسیر برگردیم تا بتونیم به اون خواستمون برسیم. درود خدمت دوستان عزیز، به لایف ترید ها خیلی خوش اومدین. امروز می‌خوایم معاملات 2 هفته اخیرمون رو بررسی بکنیم، ببینیم که چجوری معاملاتمون رو انجام دادیم و آیا به پلنمون عمل کردیم یا نه و اشتباهاتمون رو بررسی بکنیم و بتونیم اصلاحش بکنیم. با من همراه باشید. خب حضورتون عرض شود که من هیستوری 3 هفته اخیر رو آوردم از 10 آگوست 2026 تا هم 21 که آخرین روز معاملاتی ما بود، همین دیروز، امروز 22 هستش. خب دوشنبه هفته پیش من یه تک معامله داشتم و ضررده بود. حالا میریم بررسیش میکنیم. روز سه‌شنبهش تخطی کردم از پلنم و 2 تا معامله گرفتم. البته یکیش رو ویدیو گرفتم، بعد از اینکه ویدیو رو قطع کردم نتونستم خودم کنترل کنم، رفتم یک معامله دیگه هم گرفتم که خب ریسک فری شد، ضرر نشد، ولی خب بیس کار اشتباهی بود دیگه، چون من یک معامله در روز بیشتر نمیتونم بگیرم و تخطی کردم از پلنم. این اولین تخطی بود. روز چهارشنبهش هم باز هم همینطور بود هفته پیش که خدمت شما عرض شود که من بازم یه تک معامله گرفتم که ضرر شد، ولی وقتی ویدیو رو قطع کردم دوباره رفتم یه معامله دیگه هم گرفتم، اونم ریسک فری شد، ولی بیس کار اشتباه بود، نباید این کارو میکردم، از پلنم تخطی کردم و توی هفته پیش من 3 تا ضرر خوردم و هفته رو به پایان رسوندم. البته این 3 تا معامله سبب خیر شد، به خاطر اینکه این 3 تا معامله باعث شد که من بفهمم که یکی از بزرگترین مشکلاتم چیه که یه ویدیو هم براش ساختم، براتون میذارم ببینینش، که باعث میشد که من احساسی و هیجانی وارد معامله بشم. قانون گذاشتم که تو اون 5 دقیقه اول من حق ورود به معامله رو ندارم، که باعثش همین 3 تا معامله ضررده من شد و اینکه
یه ضعفی هم که داشت پلن من این که من تارگت هفتگی مشخص کرده بودم اما حد ضرر هفتگی مشخص نکرده بودم که حد ضررم مشخص کردم که شد همون 3 تا معامله در هفته. اگر من ضرر بکنم کلا اون هفته رو تعطیل میکنم که هفته پیش همینجور هم شد. 3 تا ضرر کردم و هفته رو تعطیل کردم. این هفته‌ای که شروع شد خدمت شما عرض شود که من روز دوشنبهش یک معامله گرفتم که ضرر شد. روز سه شنبه یک معامله گرفتم که تیپی 1 رو تونستم بگیرم. بررسی میکنین. یک معامله روز چهارشنبه گرفتم، ریسک فری شد. پنجشنبه هم یک معامله گرفتم، بازم ریسک فری شد. و جمعه هم یک معامله گرفتم که تیپی 2 رو بهم داد. البته خب چون این اکسپرت مدیریت سرمایه رو استفاده کردم دیگه، من اون تارگتی که گذاشتم اون رو خودش دیگه برای من حجم مشخص کرد. حالا حجم یه مقدار کمتر از 0.5% شد دیگه حالا زیاد به اینا یه مقدار بالا پایین شد دیگه، من زیاد زوم نمی کنم روش، طبق همین روال میرم جلو و فقط برای اون ریواردی که میزنم به مد نظرم قرار میگیره، یعنی همون ریوارد 2 رو میگیرم. حالا دیگه اون حجمی که مشخص میکنه اکسپرت من به همون بسنده میکنم. در صورت این تعداد معاملاتی هستش که من داشتم که هفته پیش 5 تا معامله گرفتم که 2 تاش تخطی از پلن بود و این هفته هم 5 تا معامله تو 5 تا روز معاملاتی گرفتم که خدمت شما عرض شود که با 2 تا ریوارد مثبت تموم کردم. خب بریم معاملات رو بررسی بکنیم. قبلش من حساب رو نشون بدم. اول بالانسش رو نشون میدم. خب این بالانس حساب من هستش که $5300 $304 که باید $115 ازش کم بشه که حساب واقعی. گفتم من یه 2 تا معامله داشتم که زیر 1 دقیقه بود که اونو محاسبه نمیکنه دیگه. حدوداً 5200 تا میشه دیگه. $115 باید کم بشه، $5199 میشه که در حال حاضر این بالانس حساب من هست. من حالا نویگیتورم بیارم. خب این هم حضورتون عرض شود که شماره حساب من هست. شماره حساب همیشگی من هست 293834 که حساب پراپ من هست که از همون اول همین بوده که شما میتونید توی پلیلیست مستند حساب پراپ از روز اول معاملاتی که این حساب باز شد تا همین الان که حالا هر اتفاقی که توش افتاده تو اون پلیلیست کاملا مشخصه، شما میتونید توی اون ببینید دیگه. من کلا این حساب رو خواستم که از روز اول هر معامله‌ای که توش میگیرم، هر اتفاقی که توش میفته شما در جریانش باشید. حالا شاید 1-2 تا معامله جا افتاده باشه، اونم به خاطر اینکه یهو ویدیو قطع شده، یهو برقا رفته، حالا یه اتفاقی افتاده که ویدیو نشد که بگیرم، ولی فکر نمی کنم بیشتر از 1-2 تا معامله اینجوری شده باشه. همه معاملات هست و روزهای سختی که بوده، روزهای ضرردهی که بوده، روزهایی که سود کردیم. فعلا هنوز پاس نشده مرحلهش که اگر پاس بشه دیگه من اون مستند دیگه تکمیل میشه و میریم دیگه حساب ریلش رو بگیریم دیگه. ولی فعلا هنوز چالش داریم باهاش و داریم تلاش میکنیم که پاسش بکنیم. خب این هم از حساب. بریم معاملات رو بررسی بکنیم. خب این 10 آگوست 2026 هست که من یه تک معامله داشتم. حضورتون عرض شود که تک معامله ما منجر به ضرر شد. خب حرکت زیادی هم نکرد. میبینید توی این 2 هفته اخیر اصلا خیلی بازار فشرده و خیلی کم حرکت کرد، یعنی حرکت‌هاش زیاد مثل همیشه نبود. در صورت من این آخرین لگی که برام مهم بود رو مشخص کردم، سقفش رو مشخص کردم. خدمت شما عرض شود که چون قبل از باز شدن بازار کف روز رو زده بود، من کف آخر رو کف روز قبل مشخص کرده بودم این نقطه و قیمت با باز شدن بازار یک گپ کوچولویی اینجا درست کرد، یعنی با گپ باز شد و خیلی سریع این سقفی که من مشخص کرده بودم رو شکوند و با هیجانش انقدر سرعتش بالا بود منم یه جورایی احساسی یا هیجانی وارد شدم. درسته که حالا طبق پلنم بود و بالای سقف مشخص خودم وارد شدم، اما هیجانی وارد شدم، باید این مقدار صبر می‌کردم و قیمت تو کندل بعد اومد این گپ رو پر کرد
و ریخت دیگه و استاپ من رو زد و اون روز دوشنبه رو من با تک معامله به پایان رسوندم. روز سه‌شنبه حضورتون عرض شود که دقیقاً بازار وقتی باز شد، دقیقاً این کندل باز شدن بازاره، توی نوسانش دوباره با همون سرعت حرکت کرد و سقف رو شکون. من خیلی سریع دوباره وارد معامله شدم، خیلی پرسرعت اومد استاپ من رو آنن زد و در عرض چند ثانیه من تک معامله روزم رو از دست دادم و خداحافظی کردم. بعد از اینکه خداحافظی کردم ویدیو رو بستم، دیدم قیمت اومد پایین و این نقدینگی رو برداشت و داره میره بالا. تو بالا رفتنش من مجدد وارد معامله خرید شدم، از پلنم تخطی کردم، قیمت هم نامردی نکرد و خیلی قشنگ تا لبه تیپی 2 من رسید. میبینید تا لبه تیپی 2 من رسید، اما برگشت با این ریسفری من رو زد و روز سه‌شنبه هم من با تک معامله ضررده و یک معامله ریسفری تموم کردم. روز چهارشنبهش هم خدمت شما عرض شود که به همین منوال پیش رفت. من این کف رو مشخص کرده بودم، قیمت خیلی پرسرعت اومد پایین با اینکه یک کندل خیلی قوی هم زده بود که طبق پلنم من وقتی کندل خیلی حرکت کرده باشه و بزرگ باشه، این بالانس زیادی داشته باشه، من نباید وارد بشم، ولی به خاطر هیجان بازار زیر این کفی که مشخص کرده بودم وارد معامله فروش شدم. من با هیجان بازار وارد شدم و خیلی سریع اومد اینجا استاپ من رو زد. وقتی استاپم رو زد من دیگه دوباره ویدیو رو قطع کردم و خداحافظی کردم، اما بعدش دوباره که قیمت رفت بالا، این بالانسش رو پر کرد و اومد پایین، من دوباره وارد معامله فروش شدم که قیمت تا تیپی 1.5 من رسید و من ریسفری کردم، دوباره اومد بالا ریسفری من رو زد و دوباره با یک معامله ضررده من چهارشنبه رو هم تمام کردم و این 3 تا معامله ضررده باعث شد که من یه ایراد بزرگ خودم رو بگیرم و براش قانون بذارم که نخوام ازش تخطی بکنم. این که اولین کندل 5 دقیقه باز شدن بازار رو من معامله نکنم، چون خیلی کندل هیجانی هست. ممکنه من خیلی فرصت ها رو از دست بدم، چون اکثرا وقتی تا بازار باز میشه حرکت های بزرگ سریع انجام میشه، ولی خیلی مواقع توی نوسانش استاپ خوردم و ضررش رو بیشتر دیدم تا اون سودش رو. خیلی مواقع هم بوده که حرکت کرده و تیپی 2 یا 3 منم داده، ولی ضررهاش بیشتر بوده برام. برای همین برای خودم این قانون رو گذاشتم که اون هیجانی که اول بازار هست رو بتونم توی خودم کنترل بکنم. این از معاملات هفته پیش. این هفته‌ای که گذشت روز دوشنبه من بیارمش، بعد حرکت میکنه این. بله، روز دوشنبه شروع شده بود که دیگه بین ساعت 3 تا 5 برق این منطقه ما بره و دیگه از روز دوشنبه ما خدمتتون عرض شود که ساعت 3 تا 5 قانون شد که برق میره و من تمام لایف ترید های این هفته اخیرم بعد از باز شدن بازار بود، یعنی 3-4 دقیقه از باز شدن بازار گذشته بود که تازه من وارد مارکت شدم و ویدیو رو اصلا شروع کردم. که با باز شدن بازار این کندل رو میبینید دیگه، این کندل رو ساخت که ما حالا تو این کندل اصلا نبودیم تو بازار و من منتظر موندم، نقاط مهم رو مشخص کردم. این کندل رو ساخته بود، من سقف و کفش رو مشخص کردم چون مهم بود و منتظر بودم که به این سقف برسه و این نقطه‌ای که خیلی نقطه مهمی بود، این اوردر بلاکی که اینجا بود و این FVG ها که من نقدینگی اینجا رو مشخص کردم، گفتم احتمالاً به اینجا برسه میاد پایین. من حالا با رسیدن قیمت به این نقطه زیر همین سقفی که مشخص کرده بودم وارد معامله فروش شدم و استاپم رو گذاشتم این بالا، همینجوری که می‌بینید مشخصه. قیمت اومد پایین تا حدودای بعد از تیپی 1 منم رسید، خیلی پرقدرت اومد بالا. می‌بینید چه کندلایی زده، کندلای خیلی پرقدرت سعودی زد. من چون یه مقدار این استاپی که گذاشته بودم از حجمی که مد نظرم بود بیشتر بود، دیگه دیدم این کندلا خیلی پرقدرتن، گفتم خب دیگه میخواد استاپم رو بزنه دیگه. من زودتر خودم خارج شدم از معامله
قیمتم نامردی نکرد. تا من وارد شدم خیلی قشنگ ریخ به تیپی 2 من رسید، یعنی به اون استاپی که من مشخص کرده بودم نرسید. یعنی اگر استاپ رو یعنی من خودم مومل رو نمی‌بستم تیپی 2 رو گرفته بودم، ولی خب اینجا بازار گولم زد و یه رکب خیلی فنی به من زد دیگه. این از روز دوشنبه که خودم به خودم یک ضرر زدم. روز سه شنبه هم به همین منوال طبق معمول برقا رفته بود و با اومدن برقا خدمتتون عرض شود که این کندلی که میبینید نزولی هست کندل باز شدن بازار هست که رسید به این منطقه. من توی تایم بالاتر 15 دقیقه و 1 ساعتی دیدم که به یک نقطه مهم رسیده. بالای کفی که مشخص کرده بودم، اینجا کف روز بود که اومد کف روز رو زد، بالای کفی که مشخص کرده بودم حالا یه مقدار دیر وارد شدم. میتونستم اینجا هم وارد بشم که اگر اینجا وارد میشدم خب خیلی بهینه میشد تو همون کندل دومش تیپی من رو میداد، ولی خب یه مقدار دیر وارد شدم به خاطر این FVG که اینجا بود. میخواستم ببینم که عکس العملش به این FVG چی هستش. در صورت وارد معامله خرید شدم که قیمت خیلی اذیت کرد. میبینید تو این نقطه چقدر کثیف حرکت کرده. قیمت اومد به لبه تیپی 2 ما اینجا رسید دیگه، اومد پایین، هی اذیت کرد اینجا، هی شادو پایین شادو بالا، شادو پایین شادو بالا. من دیگه ریسفیری هم کرده بودم اینجا، ببینید تا لبه ریسفیری منم اینجا اومد، اما هی رفت بالا رفت بالا رفت بالا دیگه. انقدر کثیف کار کرد من خسته شدم. توی تیپی 1 ریسفیری کردم، قیمت دوباره رسید به تیپی 2 من، نزدیک تیپی 2 من، برگشت ریسفیریمو زد، بعد رفت تیپی 2 رو داد. در صورت یک ریوارد مثبت تونستم بگیرم روز سه شنبه و سر به سر کردیم هفته رو دیگه. روز چهارشنبه هم خدمت شما عرض شود که خیلی جالب بود. برقا که اومد من سیستم رو روشن کردم، قیمت تو این نواحی بود که رسید به این اوردر بلاک. من توی تایم 15 دقیقه و 1 ساعت هم دیدم نقطه مهمی بود. خلاصه وارد معامله شدم و استاپ هم گذاشتم اینجا. قیمت خیلی قشنگ دوباره رفت تیپی 1.5 من رسید، من ریسفیری کردم، اومد ریسفیری من رو زد، رفت تا تیپی 5 هم رسید روز چهارشنبه که ما یه تک معاملمون شد ریسفیری. روز پنجشنبه هم خدمت شما عرض شود که به همین منوال دوباره وقتی برق اومد قیمت توی این نواحی بود. با پول بکش من وارد معامله شدم، دقیقا اینجا استاپم رو گذاشتم این پایین، دوباره قیمت رفت بالا تا تیپی 1.5 من رسید، من ریسفیری کردم و اومد ریسفیری من رو زد. روز پنجشنبه هم به همین منوال گذشت، طبق پلن انجام دادم. خیلی هفته ای بودش که قانونمند بودم و خیلی درست کارم رو انجام دادم. درسته که حالا همش ریسفیری شد و فقط روز دوشنبه من زودتر معامله‌ام رو بستم، اون کار اشتباهی بود. و روز جمعه هم که آخرین روز هفته بود که وقتی من سیستم رو روشن کردم قیمت تو این نواحی بود که به این نقدینگی رسیده بود. من دیگه سریع مشخص کردم نقاطم رو، روی همین کف وارد معامله خرید شدم. استاپم رو دقیقاً گذاشتم پشت این کندل FVG و دیگه منتظر موندیم و خدا رو شکر بعد از یه ذره نوسان به تیپی 2 مون رسید و با 2 ریوارد مثبت هفته رو به پایان رسوندیم. این هم از بررسی معاملات 2 هفته اخیر. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. حتما بذارید تو برنامه‌تون که معاملاتتون رو بررسی بکنید، اشتباهاتتون رو بررسی بکنید و اصلاحشون بکنید. امیدوارم براتون مفید بوده باشه. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا دوشنبه و اولین روز هفته شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. بدرود.